دوستان عزیز، بررسی نسخه ویدین میخوایم خود راجع به صحبت کنیم. اطلاعات اولیه است، مسلما اطلاعات در آینده بیشتر خواهد شد، هم محتوای داستانی هم محتوا راجع به گیم پلی. فعلا هر آنچه که میدانیم روی بررسی اجمالی و کامل میکنیم که ان شاءالله لذت ببریم. My visions are not the same as the others. این آلریاست که میگه ویژن من، ویژنایی که من میبینم مثل بقیه نیست، یعنی مثلا میگه مثل ترال و اندوین نیست. Same as the others. No radiance. تو دلاران چی کار میکنه به نظرتون اومده؟ دلاران No song. Just the shadow. میگه من صدای از راست رو نمیشنم، فقط تاریکی رو حس میکنم و داره اون سرزمین جدید رو میبینه. بچه ها Taunting me from below. بازم بچه عذر میخوام صدام عجیبه و کج شدم به خاطر دندونامو که بی‌اسی زدم. نیوزون از کاهت این امپراتوری نروبیاناست. بلیزاد اینو از فن میدا گرفته بچه ها. من چون همه چیزو به قول ما زندانیا گایده دارم، یه زمانی توی MMO چمپیون میگشتم دیدم یه فن میدی یک اکسپنشن طراحی کرده به اسم اسپایدر کینگدام. سرچ کنید تو یوتیوب و گوگل هم میاد بالا و این رو بلیزاد از اون الهام گرفته. حکومت زیرزمینی عنکبوتانه. خیلی قشنگه به نظر من. نیو زون آیل آف دون توضیح میدیم. آیل آف دون بچه سرزمین اصلی و بالاییه. همه اینا مثل سوراخه، همجور میریم پشت سر همه. سرزمین بدون لودینگ، یعنی از بالا فرض کنید چاله است، همینجوری از مپ به مپ میایم پایین. نیو زون The Ringing Deeps سرزمین دومه زیر آیل آف دونه. چه موزیک خفنی هم داره بچه ها. چت کجمو بزنید. این سرزمین بسیار زیباست به نظر من. The Hollow Fall که آرت زیبایی داره. امپراتوری آرتی اینجاست و احساس می‌کنم این ادامه شمشیره. شما هم فکر می‌کنید ادامه این نوک شمشیره؟ Dive into Delves. این Delves هم بهتون توضیح میدم چیه. و این رو هم یه توضیح میدم. Forge your Warband. این یکی از بهترین کارهایی که بلیزاد تو کل تاریخ وو انجام داده اینه بچه ها. Uncover the Urson allied race. Elevate your mounts with dynamic flight. و تمام مانتا بچه ها، تمام مانتا دیگه دچار دراگون رایدینگ شدن، داینامیک شدن. میبینید که اشزافالا رو اینا چی شده. Conquer new dungeons and raids. The fate of our world rests upon the edge of a knife. And our battle lies deep within. But she is hot. بچه از 1 تا 10 به هات بودن ایشون یه عدد بدید. کراش جدید ما زالاتاس The Harbinger of the Void. خیلی خفنه، میدونستیم میاد. از لحاظ داستانی یه توضیح کوتاه بهتون بگم چون به حال حاجی والا کم دیگه چیزی که میدونید دیگه، این کارای منه دیگه فوت کوزگری منه. میدونید که ایریدیکران بچه‌ها توی این نسخه که همچنان داریم بازیش میکنیم، دراگون فلایت، ایریدیکران در واقع توی سینماتیک بعدیه میخوام آورنده این اشیاء این شیء رو از وجود گالاکران توی دانجن دان آف اینفینیت در گذشته رفتیم سفر در زمان کردیم کشید و بعد این شیء رو مثل که داده به زالاتاس. شما همینجا توی این سینماتیک قیافه زالاتاس هم میبینید که اون پشت وایساده و شیء رو داده به این عزیز دل برادر و میبینید که دستش هم هستش.
و این حاوی هانگرینگ واید، گرسنگی زیادی و با قدرت اینه که داره قیافه نوروبیانا رو عوض میکنه. Our battle lies deep within. The War Within بسیار اسم جذاب و جالبی هم داره به نظر من. خب این رو فعلا بررسی کردیم بچه. ما سینماتیک رو هم یه دیپ دایو بکنیم و بعد بریم سراغ نسخه های دیگه، یعنی راجع به محتوا بیشتر صحبت کنیم. فعلا دیپ دایو میکنیم تا تایم داریم بچه. بازم بابت سلام ازتون عذر میخوام. این آندوین که دیگه بچه ها میدونید چه بلای سرش اومد. آندوین پدرش توی نسخه شادولند در اومد. دامینیت شد، کنترل شد و جیلر مجبورش کرد کارهای بدی بکنه. با این سینماتیک الان ما داریم بچه 1080 میبینیم. متاسفانه شبی که دیشب استریم نتای ایران ترکیده بود، ولی الان مثل من عالیه. میخوایم ببینیمش بچه، چون میخوام دیپ دایوش کنم. دیشب نمیتونستم پاز بدم، وسط نمایش بود. میخوام پازش بدم. و این صدای ازراسه، این روح تایتان ازراسه داره صداش میزنه. در واقع بچه آندوین آرتاس شماره 2. تمام بلایی که تو شادولند برش اومد آرتاسه، ولی آرتاسیه که ما رو داشت، ما نذاشتیم که نابود بشه، ما کمکش کردیم. ولی خب به خاطر اون بلایی که سرش اومد تو شادولند سالهای سال دور بوده و الان 27 سالشه که برگشته بچه‌ها. یعنی موقعی که سیلواناس دزدیدش بردش توی دما اول شادولند بودش 20 ساله و اول نسخه دراگون فلایت 4 سال گذشته. خود دراگون فلایت توی داستان 2 سال میگذره و الان 26 سالشه توی این سینماتیک، واسه همین قیافش عوض شده و انگار دیگه قدرت لایت، نیروی روشنایی بهش دیگه پاسخ نمیده بچه‌ها. بچه به گرافیک این چه عددی میدید از 1 تا 10؟ به نظر من این با گرافیک ترین سینماتیکی که تا حالا بلیزاد ساخته. خیلی واقعیه. میگه اومدی به من میگه که ما قایم نمیشیم، همینه؟ ترال. میگه تو نیاز به زمان داشتی. میگه خود زمان همه چی حل نمیکنه. You didn't just come here for me. It's the visions. میگه به خاطر من نیومدی، به خاطر ویژن ها اومدی. You've seen them. به تو همون ویژن ها رو میبینیم. I suspect many have lately. خب بچه ها اینو 4K ببینید که خیلی خفنه. این ویژن ها رو بچه کسای دیگه هم مثل این گرفتن. برای کسایی که نمیدونن اینجا صحرای سیلیتوسه. Someone is calling out from the heart of the world. یه نفر داره صداشو میزنه. خب مسلما اون یه نفر کسی نیست جز تایتان ازوراس. بچه‌ها تایتان ازوراس داره صداشو میزنه. و ترال چون یه شامانه کاملا اینو حس میکنه. Like a voice from a dream. و اینجا احساس میکنم یه دردی داره بکشه. یا اتفاقا بچه‌ها من چیزی بهتون بگم، این خیلی چیز مهمیه. بچه‌ها 3 تا اکسپنشن آینده معلوم شده و اسم 3 تاش رو گذاشتن ورد سول ساگا. هر صداش تهش به بیداری از راست میرسه و بلیزاد اینو خیلی قشنگ داره نشون میده. من واقعا از لحاظ داستانی خوشحالم بچه‌ها. هیچ وقت به اندازه این داستان وف کامل نبوده به نظر من. Something dark is coming, Anduin. یه چیز تاریک داره میاد بچه‌ها. The world needs your light again.
ورد نیاز به روشنایی داره، دنیا نیاز به روشنایی داره و یاد اون سینماتیک میفته. خب مسلما بچهای توی لایو اون سینماتیک رو دیدید دیگه. حالا من یه چند ثانیه هم بهتون نشون میدم، هیچ اشکالی نداره چون که من همه چیزو دارم دیگه. بذارید اشکالی نداره، کسایی که یادشون به حال شاید نیاد. این سینماتیک برمیگرده به باس فایت آندوین و این صحنه که باباش دستشو میذاره روی شولدرش و یاد اون موقع میفته آندوین و حال خیلی زجر کشید، اذیت شد آندوین. My son. خب بچه ها میگن که این استیل شبیه لیچ کینگه، چون واقعا هم بلیزاد دوست داره حس کنه که شما حس کنید که این آرتاسه، شبیه آرتاسه، چون آرتاس دیگه نیست. باید یه کاراکتر بیاره شبیه آرتاس باشه، ولی بهتر ما نذاشتیم که بمیره و همه چی داشت بگاه میرفت، ما جلوش گرفتیم. I'm not that person anymore. میگه من دیگه نیروی لایت رو ندارم، اون آدم دیگه نیستم. I have no light. یه چیز جالب بهتون میگم، آندوین با اینکه این همه مشکلات کشید و این همه اتفاقا واسش رخ داد، دندوناش از دندونای من سفیدتر و تمیزتره. من امروز رفتم عصب کشی و دندونام پر از چرک و آبسه و کثافت بود. اینو خواستم بهتون بگم. بله. Not after what I've seen. Not after what I've done. You are not your past, Anduin. میگه تو گذشتت نیست یاد دوید. I trust you. چقدر خوبه. عاشق این موزیک آندوینم. اینو نیل اکری زده، فوق العاده است. و این صدای از راسته. من توی چتم الان چشم افتاد به یک نفری که میگه که این صدای یه اولد گاد میتونه باشه. نه عزیز من، اسم فرانچایزی که دارن میسازن، نکن 3 تا اکسپنشن دارن طراحی میکنن که این 3 تا اکسپنشن هر 3 تا با هم دیگه میشه ورد سول ساگا. ساگا میدونید یعنی چی؟ مثلا اونایی که فیلم اونجرز رو دیدید، از آیرون من 1 سال 2000 خورده 23 تا اونجرز اند گیم، یعنی فاز 1 و 2 3 و 4 1 و 2 3 بخشید 1 و 2 3 مارول بهش میگن اینفینیت ساگا. فاز 4 5 6 که دشمنمون کنگه بهش میگن چی؟ مولتیورس ساگا. این 3 تا رو بلیزاد داستانشون رو مرتبط با هم ساخته، یه جورایی از قسم این کار کرده. یعنی 3 تا اکسپنشن گذاشته، یه میجور داستان دارن، یعنی داستانش یکیه، اصل داستانش، نه همه داستانش، اصل داستانش راجب تایتان ازراسه و بیداریشه. من مطمئنم، شک نکنید. و بلیزاد باید ازراس رو بیدار کنه اگر میخواد دنیای وو رو ریوامپ کنه یا وو 2 بده. دقت کنید. پس برای این کار به قول کریس متسن میگه ما اومدیم نگاه کردیم جنگ وودولایت، بیداری ازوراس، تایتان ها، همه چی رو با هم آوردیم، فکر کردیم که چی کار بکنیم. گفت بیایم پس یه سگانه بدیم به اسم ورد سول ساگا که از نسخه بعدی شروع میشه، بعد میشه میدنایت، بعد میشه لاست تایتن. گفتش ما این کار رو بکنیم واسه همون بهتره. خب داشتیم سینماتیک رو میدیدیم، ادامهش هم ببینیم. They're getting worse. میداره بدتر میشه. Look. بچه به قیافه جدید آندومین از 1 تا 10 چه عددی میدید؟ تو چت همه بنویسید. من بهش 11 میدم. خیلی خفن تر شده. Whatever's coming, I'll stand with you. هر چی که میاد من پشتت وایسادم.
But we were drawn here by the voice. میگه صدای مارکشون. اون صدای کیه ترال؟ Who's calling out to us? کی داره صدامو میزنه؟ معلومه تایتان از راست. I'm not sure yet. میگه هنوز مطمئن نیستم. بچه این شما But that sword was aimed at someone. خیلی خفنه این تیکش، موی تنم سیخ شد. میگه این شمشیره رو سارگرس زد برای یه نفر، زد ازوراس رو بکشه. این صدای ازوراسه. و چقدر این ورودی این نسخه، میدونید ورودی سینماتیک فرق داره. ورودیش انگار جهان داره متلاشی میشه. نها کنید War Within، جنگ درون دنیاست، جنگ توی اعماق زیر زمینه بچه‌ها. یعنی ما قراره بریم تو دل زمین و این چیز خیلی باحالیه. حاجی والا کمر اینا کومه چیزایی میگم گوش بدید اینا رو. مپ زارلک کاورن 10.1 اکسپریمنت بلیزاد بود برای این نسخه. تستش کنه که اعماق زمین رو بهتون نشون بده. بچه به لوگو و اسم این نسخه هم لطفا توی چت استریمان یه عدد بدید. The War Within. من فکرشو نمی‌کردم همچین اسمی باشه. اسم جالبیه، جنگ درون. به نظر من چیز قشنگیه، چیز باحالی و بلیزاد داره طراحی میکنه. من واقعا هستمش. بچه فعلا وقت داریم تا مراسم شروع بشه، وقت داریم. ما یه خورده در رابطه با What's Next هم صحبت بکنیم. World of Warcraft, what's next? خب ما اینا رو دیشب ریاکشن رفتیم، بخوایم یه صحبت کوتاه هم بهتون بکنیم. To the subterranean depths of Azeroth, revealing a new world full of mystery, wonder, and darkness. There we will confront the shadows below and face new challenges on the battlefield as well as in ourselves. بله. So what is next? بعدی During چیه؟ this section I'll share an overview of the story of the day. اول میخواد talk about dungeons, the raid. اول راجع به استوری صحبت میکنه. Did you guys enjoy the cinematic? We witnessed as Thrall found Anduin Wrynn, who has been میگه ما دیدیم که ترال آندوین رو پیدا کرد. ما اینا رو چون ترجمه میخوام پاز میکنم، ریاکشن نیست، یعنی ما اینا رو دیدیم، میخوام دیپ دایو کنیم. Lost in his own thoughts and dealing with the experience that he's been through. در راجع به آندوین میگه همون حرفی که راجع به سینماتیک زدم. Thrall spoke of a vision calling out from the heart of the world. یک صدایی از قلب دنیا صداشون میزنه تو ازوراست. This radiant song will compel our heroes to investigate its origins. که بیان تحقیق کنن کیه چیه. خب مسلماً ازوراست. While at the same time a darkness has been gathering. و یه تاریکی هم داره جمع میشه. خب بله این اولین دشمن ماست. Even as the heroes adventured on the Dragon Isles and in the war within, the mysterious harbinger that Iridikron spoke of will reveal themselves. خودش نشون میده. زلاتاس has returned. به نظرم زلاتاس دشمن خوبیه و چند سال بلیزاد داره دیولپش میکنه. دشمن هایی که طی چند سال دیولپ میشن خیلی دشمن بهتری نسبت به دشمن یهویی هستن. Freed long ago from the black blade that once bound her. توی شمشیر بوده و بعد آزاد شده بچه‌ها. And their ancient blood runs deep within the cracks of the world. بچه‌ها میگه که در اعماق جایی که میریم خون اولدگادا وجود داره. We the heroes of Azeroth destroyed them. میگه ما اولدگادا رو شکست دادیم. The forces of the Horde and the Alliance have proven time and again they are among the most powerful armies that have ever stood. میگه هورد آلاینس قوی ان آقای نیودمی. میگه هاربینجر زالاتاس وایساد گوش داد بچه‌ها. چه خوبه من اینا رو دیشب نتونستم بهش دقت کنم. دیگه حالا که اولدگادا شکست خوردن، زالاتاس میگه خب من روش اونا رو نمیرم، کار دیگه ای میکنم. و قدرت ما رو میدونه ما چی کار میتونیم بکنیم. واقعا بچه نروبیان ها خفنن و یه چیز بهتون میگم، شاید یه سریتون خبر نشته باشید، یه سریتون بابا نصب کنید پول در بیارید.
اوکی. ولی نروبیان ها خیلی پتانسیل زیادی توی داستان داشتن که بلیزاد داره ازشون استفاده میکنه. Xalatath has conscripted the Nerubian queen Ansarek, having offered her people a new ملکه نروبیان ها هم بهش خدمت future, میکنه. one in which they will rise from their isolation as a mighty kingdom once again. که And قیام here کنه. in this sprawling city of Ashkahet, we will not Ashkahet. find the undead soldiers of the Lich King that we faced before, میگه ما آنددا رو نمیبینیم. but instead a new mighty stronghold of the Nerubians as they once were. بله. Deadly survivors of the mythic wars that have played out time and again over thousands of years. میگه هزاران سال اینا زندن. راست میگه. هزار ساله. آقای مجتبی عزیزم. Xalatath has granted the Nerubians the means of a dark evolution, one that will turn the Nerubians into a new kind of ferocious and terrifying و با اون هانگرینگی که دستش بود، اون دیسکه اینا رو ایمپاور کرد. soldier. We'll be adventuring with. How do you like the key art? کیارت قشنگ هم داره. Unique challenges. Anduin, having survived his deal with domination. Yes, look at the آندوین art. زنده مونده، تونسته با دامینیتش غلبه کنه. Incredible artwork. Anduin will be grappling with his relationship to the holy light that he no longer feels worthy of, while Thrall is seeking. در انتهای این نسخه آندوین قدرت لایت رو میگیره. بچه‌های عزیزم، prophecy must be fulfilled. یک پیشگویی شده، جنگ بین لایت و وید. اصلا اکسپنشن بعدش میدنایته. جنگ بین وید و لایته بچه‌ها. اکسپنشن بعد از این a connection to these visions, spreading یعنی across جنگ اصلیه. جنگ اصلیه و بعد از اون تایتان ها میان. اصلا اوضاع خیلی رویایی بچه‌ها. What is to come جیلر، حاجی والاک هستم، معتقدم What is to come جیلر اکسپنشن The Last Titan سومی. world and working to find his new place in the Horde, while Magni Bronzebeard, long the speaker of Azeroth, الریان مامونه بچه‌ها. her own nature and the maddening call of the void to which she is attuned. Along the adventure, she will have a unique rivalry with Xalatath, whose الریا ولی صدای وید رو میشنوه و این twists چیز and turns جالبیه. will come to define the nature of this new conflict. Of course, we'll see many more familiar faces on our journey and meet a host of new and interesting characters along the way that Maria is going to tell you more about in just the might of heroes. الان ماریا میاد Got to do my best. یه خورده راجع به مپا صحبت میکنه. ماریا نکنید راجع به اولی که مپش خیلی جالبه وقتی صحبت میکنه. کازالگار دیزاینتد سکتور AR 938. فکر کنم یه جایی تو دل زمینه بچه‌ها. نکنید اینجا ما داریم میریم. نمیدونم میتونید ببینید این زبدره جایی است که ما میخوایم بریم. مپ نداره، یه جور لایه‌اش توی هم دیگه است. تو دل زمینه. Dreamlike visions that come from the heart of the Azeroth. This summons is going to lead us to the subcontinent of Kazalgar, a place long forgotten. نکنه اینجوریه. حالا دلیل اینم بهتون توضیح میدم چرا اینجوریه. اسم کانتیننتش کازالگاره. پس کازالگاری که ما میگفتیم قراره بریم اونجا درست از آب در اومد. It's only through recent exploration. و اگر سوالی دارید که حاجی اولورین کجاست، معتقد هستم، مطمئن هستم اولورین رو هم بلیزارد میاره، ولی توی پچ 11.1 And all شک that we've نکنید. discovered a Watcher report concerning a contingent of Earthen that was sent to this place long ago to investigate. بله ما اینو اول دراگون فلایت فهمیدیم که یه سری ارسن ها فرستاده شدن به کازالگار خیلی وقت پیش. A fissure in the sector. What exactly that means, we don't really know. میگه هنوز نمیدونیم چرا اونا اونجان. We can probably speculate. So first, let's talk about the Earthen. خیلی این چیز مهمی این ارسنا به خاطر اینکه اینا هم رناون اون نسخه بعدی هن، هم الاید ریسی هن که باشون بازی میکنید، هم هورد هم الاینس بازی میکنن. همین که هر مپی که میریم یه بخشی از اینا گرفتن. مپ بالایی در دستان آوسوان هاست، کسایی که به قسمی که خوردن به تایتان ها هنوز پایبندن، ایمان دارن. مپ بعدیش ماشین اسپیکر هاست که از دل زمین بیرون نیومدن و کارشون ساخت ماشین ها و اون تدارکات ماشین هاست، ولی کسخل شدن و اینکه دیگه نمیدونن چجوری باید ماشین ها رو بسازن و ماشین ها رو از دست دادن. کسایی اومدن ماشین ها رو گرفتن، ماشین هایی که انجین های تایتانیک دیگه زمین کندن دیگه به دلیل و آن باوندا کلا مثل این که دیگه اصلا اعتقاد ندارن به هیچی.
Algar for a really long time and have خیلی developed وقت their هم own اونجا manners هستن. and customs. Now, visually, these earthen are a bit larger in stature, and they're noticeably blinged out. They've got gems all over رو them. بدنشون جمه، یه خورده قیافشون با دورفای خورده گنده ترن. Orders, duties, and expectations that provide instruction. اگر حساب بکنیم بچهای توی لایو اینو میخوام همین الان بهم پاسخ بدیم. ما نسخه های متعددی داشتیم که بلیزاد موجوداتی آورد، زاندالاریا، کولتیراس ها، نمیدونم موجودات شادولند، اژدهایان. به نظر من دورفا مثلا اورکای ماگهار، درنور، دورفا هم خیلی خفنن که بلیزارد میتونه اونها رو هم گسترش داد تو این نسخه. For the core functions of their society. You know, Titans, order, all that, right? But the Titans have been absent for eons. به تایتان ها نیستن، اینا دیگه اربابی The ندارن Earthen are no longer united in their adherence to these edicts. و دیگه با هم چیز نیستن، متحد نیستن. They now exist as three groups that are estranged from each other. The شدن سه تا گروه. Oathsworn, as their name suggests, still uphold the edicts faithfully and believe ایدکس همون احساس میکنم یه پیمانیه که اینا هر سه تاشون با هم دیگه به تایتان ها ایمان دارن. everyone else is doing it wrong. Their charge is اوسوان ها میگن فقط تایتان ها. guarding the core way, a Titan passageway that leads right to the core of Azeroth. اوکی، پس چه جالب، ما اینا رو تازه داریم میفهمیم، دیشب متوجه نشدم. میگه اوسوان ها ورودی کلا فرض کنید مپاش اینجوری طبقه‌ای میره زیر زمین دیگه. میگه اوسوان ها سوراخ اصلی دستشونه و اینا یه تونلی کندن تا دل ازوراس تا میرسه به چی؟ هارت آف ازوراس، به قلب خود ازوراس. خب گوش بدید. و اینها اون تونله در دستشونه. کسایی که کندن مثلا اون ماشین پرستان، ماشین اسپیکران، ولی اوسوان ها تونله رو مثلا بالا نگهداری میکنن. ما از اونجا میخوایم بریم پایین. بچه‌ها تونلی رو کندن که برسه به ازوراس. چرا تایتان ها دستور اینو دادن؟ عجب. They're primarily the city dwellers. They live conveniently near the object of their responsibility, that core way. Now the Unbound, in contrast, have abandoned the edicts. Unbound ها بیخیال قضیه شدن. And they are considered scandalously rebellious by the Oathsworn. و بله اوسوان هم قیام Their کردن. original responsibility was providing the materials to keep the Titan installation supplied. Unbound ها تو کار متریال بودن، متریال آماده میکردن. And they're primarily rural. They're living in and around the neglect to keep the اینا رو Titan میدونیم. works functioning. They've had extremely limited contact with the surface dwellers, and they express no little disdain for those who just don't understand the great machines. Their homes are built around vast industrial projects under the surface that allow them to perform. داره راجع به اون ماشین پرستا توضیح میکنه و میگه که زیر زمینن، بیرون نیومدن این چیزا و اینم آپریانساشونه و اینکه دورف ریش داره. بچا دورفای زن ریش دارن. وصیتش به نظر من خوبه. تو ارباب الغام هم اینجوریه. These player earthen will replenish the culture's dwindling numbers and may join either the Horde or the Alliance. و میتونن هم موضوع هورد بشن هم الاینس. There's some fantastic variations and customizations. داره راجع به کاستمایزیشن هاشون صحبت میکنه. بعد راجع به کینگدام آرایتی صحبت میکنه. بچه‌ها در ازوراس تو ایسترن کینگدام یه حکومتی داشت مثل آرایتی کینگدام که نابود شد. Another cool culture that players will encounter in the war within is the Arathi. Yeah, and you probably have questions, right? So these are descendants of the original Arathorian Empire, and they've arrived relatively recently and through some مال امپراتوری آراثوریان بودن که اومدن اینجا. somewhat mysterious circumstances. And they find themselves trapped here within و Kazalgar. گیر کردن توی کازالگار. Mysterious mostly because I can't say anything more about it just yet because of spoilers, but میگه نمیتونم یه سری چیزا رو توضیح بدم it's not بهتون. like spooky mysterious, it's the other kind. As a people, the Arathi are worshippers and wielders of holy fire. They are آتش مقدس رو میپرستن. dedicated to bringing hope and light to the darkness. و میخوان با نیروی تاریکی بجنگن. اینا بهشون حملات زیادی از نوروبیانا میشه. An endless underground sea from which terrifying creatures emerge to rampage and create havoc. Not my ideal place to hang out, but they're really tough. خیلی موجودات قوی هم هستن. یه سری موجودات آبزی بهشون چیز میکنه، حمله کرده. نوروبیانا رو عقب
and the Arathi can't hold much longer. العاده دیگه نمیتونه These bastions of light دیگه دوست تحمل against the کنه. darkness are far from شکست calm and میکنه. limited in number. تعدادشون هم کمه، It would be ریسورسشون کمه. terrible if there was also division within the Arathi ranks. Just saying. That would be pretty rough, what with them being so outnumbered. We could probably help them. All right, speaking of the Nerubians in the war with نوروبیانا خب مسلما با قدرت زالاتاس این شکلی شدن، عوض شدن. their last kingdom deep within Kazalgar. These ancient survivors of the Black Empire who rejected their former masters have اینا به developed اولدگادا خدمت نمیکنن. their own culture here in the deep darkness. As Terran mentioned earlier, Zalatath has made a bargain with the Nerubian queen Anseret, آخرین گروه‌هایی که از همون زمان بلک امپایر موندن بچه‌ها اینان. who seeks a new future and renewed glory for her people. The Nerubians are extremely capable and devious adversaries who have been این خیلی honing دشمن their خفنی skills ان. with their constant اسکیلشون assault on the زیاده Arathi. و همش حمله میکنن. Domination hasn't come fast enough for the queen's taste. As the میگه اینا تو زالاتاس اینا رو دامینیت کرده، عوض شدن، Queen قیافاشون قوی Anseret تر has شدن. embraced these modifications ملکه‌شون هم with اوکی داده enthusiasm and eagerly offered her army to achieve the Harbinger schemes. که به زالاتاس کمک It کنه. appears to be a win-win situation. But not all Nerubians share their sovereign's enthusiasm for change and her embrace of Zalatath. Shadowy figures with far too many limbs maneuver against the Harbinger's plans in opposition یه سری از نوروبیانا قبول نکردن. اینا احتمالاً با ما دوست میشن تو to the queen's مپشون. desire. یه سریشون. تو هم As you might expect, یه گروهی که any باهاشون دوست foray میشی. into this Nerubian kingdom introduces us to a variety of citizens, including some forms we've میگه never مدل‌های جدیدی که تا حالا ندیدید طراحی bringing out کردیم the full ازشون. range of carapaces, carapae, I don't know, whichever, skittering legs, داره توضیحشون میده چه شکلی. بعد راجع مپ جدید توضیح میده. called the Isle of Dorn. This is the قشنگ home of واقعاً. the earth and surface dwellers, as well as اسوارنا این بالان بچه‌ها. other native species of creatures. The fertile soil, flowering plant life, and generous waterways provide nourishment for animals in this untouched paradise. جای An important قشنگه. facet of earthen society is Cinderbrew mead. This volatile این قرمزا چیز مهمیه بچه‌ها. substance is توی manufactured داستان from مپ molten اصلی honey مولتن produced by هانی. enormous fiery bees. Their home groves are a remarkable sight Resources as شونه. the hearts of the trees themselves glow with lava-like fluid. اینا که چه خوشگله بچه‌ها. Harvesting is always an exciting time as the ferocious creatures are understandably protective of their hives. میگه هاروست کردن کار سختیه، اینجا بخوان منابع بگیرن. موجوداتی که اینجا اصلا Now the نمیزنن. roosts at Storm Watch are wreathed with lightning and fierce winds. These wild elemental rooks may choose to serve a member of the Oathsworn, who if so blessed becomes a storm rider. میگه این موجودات که قرار مانتن One of the بشه guardian warriors of the Storm earthly Rider. people. The Unbound deal with hostile creatures شهرم from داره. time to time. Those sites of قشنگه به bounding نظر من. district here, as the name suggests, it is here that the earthen are engaged زیر in their زمین work in اسمش important یه second مپ zone, دیگه است. the Ringing Deeps. رینگ دیپ که همون ماشینری ها اینجا، ماشین اسپیکرها As the name suggests, it is که خیلی here خوشگله. انگار یه شهر متروکه که طبیعت اون رو گرفته و یه زمانی اینجا مثلا مثل سریال فیلم ارباب القا رو دیدید؟ پارت چندمشه؟ پارت اونجا وارد قلعه لونلی ماونتن میشن، here that انگار the earth are اونجاست. engaged in their work in accordance with the edicts. In these industrial areas of this cavernous space are huge complicated machines, lava-heated foundries and forges, and waterworks, both to میگه هم واتر ورک داره، مثلا آبرسان، هم چه میده مواد cool مذاب، and to power huge machinery. کلی میگه Maintaining ماشین these بزرگه. titan mechanisms and keeping مکانیک تایتان هست. everything running is both the میگه responsibility باید وظیفه‌شونه که اینا روشن نگهش دارن. and the passion of the machine speakers. The earth has shifted to ولی متاسفانه اینا وظیفه‌شون رو رها کردن، موجودات جدید بهشون حمله شده، but still کوبالدا have some اومدن. break-up areas of natural beauty that don't feel like dark constrained tunnels. میگه انقدر نچرال بیوتیش زیاده که جای مثلا بهت القا نمی‌کنه که تونل تاریکه. Now, as the machine speaker population has dropped, they've had تعداد اینا هم increasing خیلی کم شده. difficulties with kobold incursions, and indeed the کوبالدا kobolds have حمله taken, کردن که مسلما اینا یه پادشاه آدم به اسم کوبالد کینگ، but had to be a به cat. اسم کندل کینگ، اینا رو سرشون چیز دیگه شمعه No take که candle. مسلما دانجن هم داره. The old ways have been forgotten. Each hollow fall. حالا فال مپ بعدی این آراتی ها اینجا هستن که احساس می‌کنم این شمشیره. بچه‌ها به نظر شما این ادامه شمشیره
که رسیده پایین، من حس میکنم ادامه شمشیره، چون چیزی دیگه با حق جور در نمیاد باشه. A vast hollow area in the earth bordered by an endless underground sea. This tenuous foothold under the bright light of an enormous crystal has allowed میگن یک کریستاله که نمیدونن چیه روشنایی رو به اینا میده که من احساس میکنم ادامه نوک شمشیره. Arathi to survive. ورتیا از نور این کمک میگیرن که زنده بمونن. Using their airships to travel to high plateaus and establish و چیز دارن، ایرشیپ دارن، اسپیس شیپ دارن. docks, light towers, villages. میگه همه چیا نوراشون رو از این میگیرن. هیچ نوری اینجا وجود نداره تو اعماق زمین. چه اسکای باکس قشنگ From the میشه. capital of Merildar, شهرشون هم مرلدار اسمشه. these trapped people اینجا strive to گیر keep کردن. hope alive and سعی میکنن امید و زنده نگه spread the دارن. light, while engaged in a near constant battle with the Nerubians at با their borders. مثل سگ هم دارن میجنگن با نوروبیانا. The open spaces, the bright light, and the greenery are intended to feel as though we're on the surface, somehow, rather than in this sort of strange hollow within Azeroth. The crystal provides brilliant light, warmth, and growth for vegetation. میگه این کریستاله همه چیشونه، بدون این زنده نمیمونن. چه جالبه. Unfortunately, the crystal sun has been changing in recent years, where once the light was steady and reliable, it now fades without warning. چه جالب. فکر کنم شبا بچه‌ها، فکر کنم شبها که بشه این کریستال رنگش وید میشه. فکر کنم از قصد بلیزاد داره این کارو Plunging the میکنه. Arathi into darkness, save where they have built light towers and maintain their holy flame beacons. In the absence of this light, the dangerous Kobis and other fierce creatures emerge from the sea to rampage. میگه این لایته که داره خاموش میشه موجودات جدید دارن حمله میکنن به اینجا. As the Arathi are barely holding back the Nerubians, these unpredictable episodes are incredibly demoralizing and deadly. Happily, the light has always returned to the crystal, so far. And at the deepest descent in the war within, we reach the zone of Aj-Kahet. That almost rhymes. از شکایت که مپ آخرشه Higher. و پایین ترین منطقه است. نوروبیانا هستن و یه سریشون ایمپاور شدن. زالاتاس ایمپاورشون کرده. یه سری از این نوروبیانا با ما رفیقن، کار نمیکنن، خیلی تعدادشون کمه، با زالاتاس همکاری نمیکنن. که اینا لور کیپرن. کسایی که دنبال دانشن، با ما دوست میشن. میگه چقدر قشنگ طراحی کرده، میبینید؟ And research myths and legends of Azeroth. خیلی There are خوشگله. many other districts and less than savory neighborhoods, both well known and secret, that the careful adventurer could discover, should they risk life and limb to do so. خیلی خوب. Areas of spectacular dark beauty. میگه یه فضای تاریک ولی زیبا رو براتون ساختیم. Achieve Zalatath schemes. که مثلا که کلا اینا همشون به زالاتاس خدمت میکنن و اینجا خون اولدگادا هم جمع کردن. نمیدونم چرا ولی جالبه. Stirred up all sorts of inhabitants of the darkness. And deep within the city itself, the Nerubians are gathering an odd substance, the black blood of the old gods, for some unknown purpose. میگم نمیدونن دلیلش، میگه نمیخواد اسپویل کنه ولی خون اولدگادا رو جمع کردن. ایول. But I'm sure that's fine. اوکی. می احساس میکنم چیز خوبه. Now I'd like to talk a little bit about our zone flow. بچه‌ها واقعا چیز خفنیه. بچه‌ها از همتون میخوام یه قلب بزنید همین الان. چه حسی دارید که مانتا همه دراگون رایدینگ میشن؟ As I mentioned, awesome, huh? من که خیلی هیجان زدم به خاطرش. منتظرم سوار مانتلیچکین بشم و پرواز کنم. چقدر خوشگله بچه‌ها. بذار ببینم کیفیتش رو 720 ولی چقدر قشنگه. All of our zones are connected all together using the airlock technology that we developed for Zaralek Cavern. میگه با تکنولوژی ایرلاکمون که برای زالا کاون طراحی کردیم همه با هم کانکتن، بدون لودینگ میرید زیر زمین. Allowing for this seamless descent from the Isle of Dorn all the way to Aj-Kahet. That was video I just captured last week of the transition between the Ringing Deeps and Hollowfall. As you can see, میگه این ویدیو رو که براتون گرفتم بین ترانزیشن مپ رینگ دیپس تا هالوفال. از یه مپ دیگه اومد یکی دیگه. نکنید لودینگ نمیخوره. And achieve the relationship between their geography and geometry that made sense and felt great to traverse. We ended up with something slightly different than this,
But this is pretty representative to explain what the world builders were thinking about when they planned these spaces out. میخوام بفهمید که چی جوری طراحیش کردیم. و بعضی هم چیز باحالیه. Gigantic crystal. And in Ashkehet, we leaned hard into traditional Nerubian architecture with hanging nests and huge palaces built all over a decaying city. داره راجع به شهر نروبیانا توضیح میکنه، میگه چقدر ترسناکه که تو اعماق تاریکه. و بعدم این بنده خدا میاد راجع به گیم پلی صحبت میکنه که منم میخوام صحبت کنم. اینو میخوام خودم صحبت بکنم. اول اینکه نکنید اینا در واقع اند گیم میشه. اول اینکه ما چیزو داریم، ارسنا به عنوان الادرس داریم که کاستومایزهای مختلفی دارن، قیافه بسیار جالبی داره. به نظر من اینکه هورد الاینس هم میتونن بسازن خیلی باله. اینا ارسنن و به نظرم چیز جالبی بلیزاد طراحی کرده. این یک به نظرم چیز مثبتیه. یک سیستمی داریم به اسم هیرو تالنت. این اضافه شده به سیستم اند گیم بازی که کلا 3 تا یعنی درخت حساب بکنید. میگه 3 مدل درخت برای هر کلاسه کلا 3 تاست. مثلا واریور 3 مدل داره و بین 2 تاش مثلا هر تالنت میتونه انتخاب بکنه. با این عکس بهتر نشون میدم بهتون اگه دقت بکنید. مثلا میگه فیوری میتونه بین ماونتن و اسلایر انتخاب بکنه، پروتکشن بین ماونتن و کلاسوس و آرمز بین اسلایر و کلاسوس. اینجوریه. خب جدا از اینکه یه تالنت واریور داریم، یه تالنت مثلا پروتکشن فیوری و آرمز داریم، اینا انگار ساب تالنت مثل کاوننتوری. و اینکه خدمتتون عرض شود از لحاظ ویژوالی هم این شکلی اون وسط خواهد اومد. انتخابش هم خیلی آسونه و چیز خیلی سختی هم نخواهد داشت. و در ادامه سیستم از لول 71 تا 80 دراپ میشه و لول اپ میکنه. 10 تا تالنت هم بیشتر نداره و خیلی انتخابش هم آسونه. و مثلا مثال زده که هانترها میتونن دارک رنجر بشن، یا یه خورده مثلا سعی کرده بلیزاد حال کنه باهاتون دیگه. مثلا کیپر آف گروو، مثلا اینا میشن یه مدل از دروید ها هستن، کیپر آف گروو. یا الون چوزن، منتخبان الون، که بین این دوتا مثلا فرض کن دروید بالانس انتخاب میکنه که کیپر آف گروو باشه یا الون چوزن باشه. تخصصیش میکنه. با حال این عکسشه نکنید به این صورت که بین این انتخاب بکنه که کدوم حالت رو دوست داره داشته باشه. که احساس میکنم و بلیزاد هم گفته بسیار از این ابیلیتی هاشو الهام گرفته از چیزای گذشته، از آرتفکت ویپن، کاوننت و چیزای دیگه که توضیحات هم حتی داره. و به نظر من این انگار تالنت توی تالنت و کار باحالیه دیگه. بلیزاد چیزای مختلفی نشون داد دیگه توی این قضیه. مثلا واریور رو نشون داد توی یک ویدیوش که فکر کنم من بستمش. واریور رو نشون داد که مثلا ابیلیتیات اکسترا میشه، قوی تر میشه. پس اینو تو ذهنتون داشته باشید. یه مانتی هم که مسلما برای اپیک فروشش گذاشته اگه بخوای پری اوردر بکنیم. یه چیز خیلی مهم داره اسمش واربند. بچه‌ها واربند اینجوریه که پلیرها میتونن به صورت اکان واید همه چی رو پروگرس کنن. این مهمترین چیز این نسخه است و این کلید برنده شدن این نسخه است. حالا شاید باورتون نشه و این جمله رو اون بنده خدا دیولپر گفت می‌خوایم برای پلیرها پشت کیبورد ارزش قائل شیم، نه برای هیروشون. یعنی تو هر تایمی که پشت کیبورد میذاری ارزشمنده. این مهمترین چیزه. برای همین پلی دادن ورلد آف وارکرفت سخت بوده، چون تو باید برای هیروهای مختلف همه کار میکردی از اول و نمیشه. ولی الان همه چیز بچه‌ها شیره. با اومدن ترید جهانی، با پلی دادن هورد الاینس، همه چی هم که ترید میشه. اکشن هاوس هم که شیره، گیلد هم در این نسخه قرار شیر بشه بین رلم ها و الان همه چی بین کاراکترها. رپوتیشناتون دیگه شیره. بانک هیرو شیره. وقتی میتونی ترید بدی، خب بانک چرا شیر نباشه؟ تو که میتونی ترید بدی، چرا شیرش نباشه؟ چرا یکی نباشه؟ اچیومنت ها همه شیره، همه چیز
شیره، ترانسموگرام شیره. یعنی تو با مثلا وارلاکی من میرم یه رید میزنم، شمشیر سورد دراب میکنه، من میتونم نگه دارم برای واریورم، همه چیز لرن میشه، همه چیز میره توی اپیرینس. بچه از 1 تا 10 به این کار بلیزاد یه عدد بگید. به نظر من این خیلی چیز مهمیه. خب ما راجع به زونا هم صحبت کردیم و اینم کیارت مختلفه که من همه اینا رو بچه تو تلگرامم میذارم، حتما عضو تلگرام بشید، علامت تعجب تله. بذاریم دیگه چیزی داریم. ارسن هم الاید ریس خواهد بود، اینا هم که توضیح دادیم و اینم مانت آلگاریان استورم رایدره که به صورت مانت میده و این جالبه که کاستومایز هم حتی میشه، رنگ‌های مختلف هم داره و این خب چیز باحالیه. منقارش هم کاستومایز میشه، ما اینو جالبه واقعا که بذارم چیکار کرده، شاید برای مانتای دیگه روز این کارو بکنه. دانجن‌های مختلفی داریم که در لول اپ در 4 مپ باشون روبرو میشیم. The Rookie, The Stone Vault, Priority of the Sacred Flame، این که مسلما توی مپ موجودات آرتی، هیومن آرتی، City of Threads، اوکی، که این مثلا تو مپ آخر از اسمش مرز میزنم. مکس لول دانجن هم داره. Cinder Brew Misery, Dark Flame Cleft, The Dawnbreaker, Old City که من احساس میکنم Old City تو مپ آخره که بازم شاید بلیزارد حرکتایی توی میتیک پلاس هم بزنه. دلوز یه سیستمیه که بلیزاد طراحی کرده که میتونید این رو 1 تا 4 پلیر انجام بدید، با همدیگه برید انجام بدید و رولتون هم مثلا تانک هیلر اینا میتونید انتخاب بکنید، با همدیگه رو هر اسپشیالایزیشنی میتونید انجام بدید. 4 تا دی پی اس 4 تا هیلر اصلا مهم نیست، نیاز به تانک و هیلر هم نداره، همه میتونن انجام بدن، 4 نفر میتونید انجام بدید. و بعد میگه که دلوز سیزناله، هر فصل عوض میشه و به پلیرها مانت و ریواردهای اچیومنت و اسکین و این چیزا میده و هر فصل NPCش هم باهاتون عوض میشه. میگه فصل اول به خاطر داستان مگنی برونز بیرد میاد باهاتون، مرادین برونز بیرد باهاتون میاد، دارش مگنی، دارش نه من چی دارم میگم، مرادین چیه؟ خب میخوام برن برونز بیرد میاد، اسمش برنه، برن برونز بیرد که 2 تا داداش داره، مگنی و مرادین. میخوام این برنه، میخوام 3 تا داداشن. بعد میگه که توی این قضیه کلا تریجر، راجع به تریجر هانت کردنه، تریجر هانت میکنید و به ازای کارهای اکتیویتی های پازل حل میکنید، گشت و گذار تو دل زمین دیگه و کارهایی که انجام میدید 4 نفره 2 نفره 3 نفره حساب میشه برای ویکلی چستتون در گریت والتتون که انگار اکتیویتی جهانی مهمی رو انجام میدید. با انجام دادن این شما میگه ما داریم فلسفه دراگون فلوید اکسپند میکنیم، گسترشش میدیم که میگه انجام میدید و میتونید حال کنید دیگه. مثلا اینجوری نیستش که فقط مثلا میگه با انجام دادنش در انتها آخر هفته هم ریوارد میگیرین، یعنی این کار واسه کژوال پلیرها کرده که دیگه ریوارد خوبم بگیرن با انجام دادن کارهای هفتگیشون و تکی 3 نفره 4 نفره. خب این خیلی چیز باحالیه و من مشتاقم که اینکه میگه ریواردش مانت و همه چیزای گسترده‌ای داره و سیزناله، بذار چیز جالب میاد. اینم که آرموریه که بلیزارد برای پری اوردر این نسخه به فروش گذاشته که میتونید بگیرید و اینم کیارت وار ویدینه، جنگ درون که خب مین انتاگونیست ما زالاتاست، دشمن اصلی ما فعلا. این آجی والا که سیو بکنه بذاره بک‌گراندش و دشمن اصلی ماست فعلا و در انتها حالا مسلما داستان ها به این صورت نخواهد بود، زالاتاس کارهای دیگه ای میکنه، اون خون اولدگادا چه چیزی خواهد شد. فعلا من اینا رو پاز میدم چون که بحث و گفتگوی داستانی بیشتر یا من براتون میکنم. رید اولش هم مسلما جنگیدن با اون نروبیان ها و ملکشونه. basically it is what it is دیگه. basically فعلا ما زالاتاس دشمن اصلی مونه تا اینکه ببینیم در انتها چه کارهایی میکنه. نوروبیان های تایپ جدید رو دارید مشاهده میکنید و زون کازالگار و مسلما مپ مادی 11.1 11.2 11.3 اینا داشته باشیم. بیشتر بلیزارد داره تمرکزش میکنه همه چیز رو آزاد بذاره، میگه ما میخوایم به وقت پلیرها احترام بذاریم، رسپکت کنیم که پای بازی اذیت نشن، همه بتونن حال کنن و همون تایم کوچیکشون بتونن لذت ببرن. این واربندز بچه‌ها نها کنید، یو آی جدید بازیه، یه جورایی شاید یو آی جدید وو باشه نمیدونم، ولی این یو آی واربندز که دقت بکنید کریت کار، بله این یو آی جدید وو بچه‌ها، یو آی جدید وو این شکلیه، چه جالب. اینجوری واردش میشید، شاپ کریت کاراکتر منو
و کاراکترات هیروهات هستن، هیروهای توی پلیرن که اینجا نشستن، بین اینا انتخاب میکنی وارد بازی میشی و همه چیز شیره و همه چیز دیگه انگار همه میشن یه هیرو و این خیلی چیز خفنیه. خلاص اینکه از داستانی خب من مسلماً یه ویدیو براتون توی یوتیوب میذارم و یه خورده دیگه بذار ببینیم چیز دیگه هم داره. میگه outdoor rewards will not given exploring. اوکی، میگه که outdoor rewards به اندازه رید میتیک نیست ولی خب قویه. آپگرید سیستم داریم و سیستماش آپگرید میشه و کرنسی مخصوص خودش داره. میگه کیوی در کار نیست، همینجوری سولو میتونید هم حتی بزنیدش یا میتونید با بقیه بزنید. میگه 10 نداریم بچه‌ها ولی 10.5 و 10.7 داریم. بتل گراند جدید قرار اضافه بشه به بازی. اوکی، بذار من اینا رو فعلا براتون بخونم. گولد بین واربند و بانک ها همه شیره، اینا رو که گفتیم. و یه گیلد یه چیز مخصوص خودشو داره، بانک مخصوص خودشو داره و رپورتیشناش هم همه شیره. بله همچی چیزیه دیگه، چیز خاصی همین رو ما پوشش داریم. و یه چیز جالب بهتون میگم، درکتیر مثل اینکه درکتیر حالا چیزی که من از این متوجه شدم، درکتیر باید نیست بتونه کلاس های جدیدی فراتر از چیزای دیگه بسازه، مثلا یعنی فقط ایووکر نباشه، احتمالاً درکتیر واریور، درکتیر مثلا چیز دیگه، یا حتی درکتیر بتونه قیافش رو مثلا به اورک و چیزای دیگه هم تغییر کنه، فقط قیافه مخصوص اونش رو نداشته باشه، یعنی خورده گسترشش بدن. ولی به هر حال چیزی که معلومه اینه که همچین چیزیه دیگه بچه‌ها، اینکه میخوان گسترش بدن درکتیر رو، حالا چه کلاسش رو که فقط ایووکر نباشه. در رابطه با داستان وردز و ساگا هم که مسلماً من ویدیو واسهتون توی یوتیوب میذارم. این بیسیکلی چیزایی که اومدیم بیشتر چیزای داستانیه و خدا رو شکر که سیستم بزرگی نداره و چیزای خوب داره، یعنی هر چیزی که تا الان داشته خوبه. این نظر منه، فوق العاده است. حالا باز هم اطلاعات بیشتر خواهد اومد که من بهتون میگم، مثلا خیلی چیزا رو میارن بچه‌ها، باز هم میارن. فعلا اینو گفتم بهتون ارائه بدیم.